5G داره میاد ایران. باید نگران موج 4 کرونا باشیم؟ سلام، من امیر بهادرم و امروز میخوایم تاثیر 5G روی شیوع کرونا رو بررسی کنیم. یه روز یه بابایی توی سایتی اومد گفتش که چون طول موج 5G میلیمتریه باعث میشه که کرونا رو تو هوا انتشار بده. که بعد از اون یه سری آدما توی هلند و انگلیس اومدن شروع کردن دکلای 5G رو تخریب کردن و آتش زدن. استدلالشون هم این بود که هر جا دکل 5G هست تعداد افراد کرونایی تو اونجا بیشتره. و خب آمارم به صورت ترسناکی همین رو تایید میکرد. For police in Quebec, this has fast become a familiar sight. ولی لزوما نمیتونه این درست باشه، به خاطر اینکه دکلا رو میان جای شلوغ نصب میکنن که تعداد افراد بیشتری بتونن از این تکنولوژی استفاده کنن. در نتیجه تعداد افراد کرونایی هم به نسبت اونجا بالاتره. ولی خب اینجوری نمیتونیم این قضیه رو ردش بکنیم. بر همین وارد امواج میلیمتری میشیم که اصل داستان رو بفهمیم. ببین این امواج از جنس الکترومغناطیسه، اسمش هم خودش موجه و این موج یه طولی داره، مثل وای فای خونتون که طولش 12.5 سانتی متره. حالا هر چقدر این طول موج کوچیک‌تر باشه باعث میشه که انرژی اون موج بره بالاتر، مثل امواج گاما و ایکس که میتونه حتی مولکول رو بترکونه، انقدر قویه و باعث سرطان و خیلی از بیماری‌های دیگه بشه. حالا امواج 3G و 4G انرژیشون از امواج کم خطر رادیویی که تو هوا هست بیشتره و 5G به مراتب انرژیش از اینا بالاتره. پس باید نگران موج 4 کرونا باشیم؟ بله، ولی نه به خاطر 5G، به خاطر مسائل دیگه‌ای که نمیخوام وارد جزئیات بشم. اساساً 5G اصلا انرژی لازمو نداره که بخواد این ویروس رو تو هوا انتشارش بده. پس این نظریه از بیخوبان علمی نیست اصلا. تو دل ملت رو چرا خالی میکنید؟ حالا بحث این که 4G، 5G یا وای فای برای بدنمون یا مغزمون یا حیوانات مضر هست یا نه بحثش مفصل تره، توی ویدیوی بعدی اینو توضیح میدیم. ما رو فالو داشته باشید. دمتون گرم.